دوستای گل ما این تایم آمدم پیش من بارگاه نصرآباد که تیاری ماشاءالله بسیار شروع دیگه. السلام علیکم استاد گل. سلام علیکم ایدر برار خوبی بخیری جانمان تو جوره. شکر استاد شما خوبین؟ دعای تو جور باشی خوش باشی آباد باشی. شکر استاد تیاری ده گزارش تیاری انشالله دیگه د زور شور انشالله شروع است بخیر جوانا درو گاڑیای چه در جور نو خانه را بخیر دیگه انشالله 9:30 بجه از تمام جوانا ماتمدارا آزادارا گزارش میشه که جلوس شهادت مولا علی علیه السلام بدر میشه دیگه در تعداد زیاد شرکت کرده ثواب داین حاصل نماید دیگه از تمام جوانا گزارش میشه که در تایم 9:30 بجه بخیر بیرسندن بخیر. استاد چندم است دسته بخیر؟ دسته انشالله این شاوی قدر والا این قصد نمبرینگ نیه مقصد امو دسته که در عاشورا اول مویا بس از پش دیگه دسته همی تا دلاین در ترتیب می لگه بس دویم امو دسته که آخریه بس امو در عاشورا که آخریه امو بس دمزی قدرم آخری دسته در غول چی هر چی دسته که ما لاینینگ نیه دیگه شو قصد نمبرینگ نداره مطلب هر دسته پیش رفته نه شو قصد فرق نداره مقصد همی 4 کټې دسته همیشه که لیډینگ مونه اینا د مترتیب خویا خو استاد چند بجه تیاری شروع کردین؟ تقریبا می 5 بجه بیگا شروع کرده کد جوانا دیگه انشالله 5 بجه خو ماشاءالله از گذشته چند سال در روی خدمت انجام میدین استاد؟ دیگه وش یار توفیقات پروردگار توفیق داده مور انشالله ما تقریبا از ما پیش استاد حسن جور مکده گاڑی امام بارگاه را استاد حسن تقریبا سالها او چلاند تا تقریبا 2010 را تقریبا جور مکد گاڑی را پس از او بعد از ما یاد گرفتم امی ترسته است امی تقریبا 10-15 سال موشه دیگه امی جی خدمت کرده رایی دیگه خدا قبول کنه ماشاءالله خدا توفیق زیاد کنه. استاد چی پیغام میدین؟ بخیر این پیغام دیگه بلدی تمام ایخو شهادت مولا امیر المؤمنین علی علیه السلام است دیگه ای کی است بلدی پورا جهان پورا دنیا پورا چیزای بسیار کټ آزاداریه دیگه تمام مؤمنین و جوانا تمام آزادارا به تعداد زیاد باید شرکت کنه باید بسیار زیاد دیگه امی پیغام است بلدی جوانا تمام. Thank you استاد. جوار باش. دوستای گلی تایم کدی موست سینیر نوخان نصرآباد که ماشاءالله بسیار خوب نوخان است اینا برای تیاری امروز پرسان مونی و چی تاثیرات داره چی پیغام داره و اینا از کی مطلب دزی در خدمت انجام داره. سلام علیکم بیراری گل. سلام علیکم. خوبی بخیر جان جور طبیعت خوب شکر شما خوب هستید؟ شکر الحمدلله. تیاری گزار است بیرار؟ تیاری دیگه تقریبا 40 منت مانده ان شاء الله دیگه منیم زود دیگه ان شاء الله است امور قدر است که تا تیمی اذان شونه دیگه بخیر. خو ماشاءالله تقریبا منی امزی تیاری چند بچا کد مطلب والنتیرلی مایا این بیچاره امو بچه است که همیشه بغیر گفتو دیگه میرسه دیگه تقریبا یک 6-7 بچه است. خو 6-7 بچه است. نه بغیر گفتو بس ان شاء الله میرسه دیگه. خو میسیج کنی ان شاء الله او تمام شي مایا لیکن امی بیچاره کو زیاتر تایم امدا بس شوق مایا دیگه. خو ماشاءالله بس شوق بخیر و متر که استاد گفت 9:30 بجه بس چی مطلب چی تایم شما در خدمت انجام داده این؟ ما خود مکیست این علی ان شاء الله می 14 سال مشه دیگه که ما دمین جبری نواخانی هم دوم و تا شوق از ریزگی بود دیگه نواخانی بس از 14 سال مو نوها میخانی بس هم زور ریزگی دیگه می ما دمیتر شوق بود دیگه که گاڑی جوړ کنی ډبل کنی خانه دستا لمار بور کنی منی حیات خدمت کنی همو ته تاینیم روز دیگه ان شاء الله. خو ماشاءالله بس داخل چی پیغام داری مختصر؟ داخلین می دیگه امشاو بخیر 9:30 بجه ان شاء الله ماتمی دسته حسینی ناصرآباد هزاره برآمد میشه از تمام مؤمنین و مؤمنات भरपूर शिरकत करें इंशाल्लाह. تشکر جار باشه. دوستای گل ما تایم شمار میلاون که بسیار یک معزز و بسیار یک قابل احترام آدم جناب احمد صاحب. سلام علیکم احمد. و علیکم سلام برار احمد. خوبین بخیر؟ والله شکر تو خوب جانمان تو جور وقت خوشه. شکر دوای شما. شکر. احمد ماما جلوس امشا واسه ای از باره جلوس چی؟ این جلوس کسا ای ترسته که آزرا مردم کسا برادر نیت چه صاف است مؤمن متقیه ای از گاه زمان
این از عین زمان سید سلمان خدا بیامرز، زمان سید اقبال خدا بیامرز، این جلوس ما رفت امام باره کلان از اون جمعیت. این مردم از ما بسیار مؤمن بنده خدای برادر جان عزیز بسیار دمزی ماتم بسیار این عقیده دارد در مولای متقیان حضرت علی علیه السلام بسیار چیزا سوال یک شعر میخوانم در باره مولای متقیان حضرت علی علیه السلام میگه شاه مردا شیر یزدا قوت پروردگار لا فتات لا علی لا سیف الله ذوالفقار عشق علی سرشار شد زده بر سرم علی امام من است و منم غلام علی ناره حیدری یا علی مدد دیگه باز دیگه ماما تقریبا همینطور که گفتیم که بسیار سالای گاهی جلوس برمو شد آفرین مو ریزه ریزه بودی جلوس برمو شد اونای صادق خدا بیامرز بودک چیزا بودک این سید سلمان بود سید اقبال بود همی کنات ما از دوریایش نمیشه از یاد مرفته این مینا بود نوخه خان خدا شیر بیامرزه جنتا نصیب شی رمضان تیونه بود یک دنه دیگر رضا بود انتر قدر آل نامش از یاد مرفته که نما قدسو چیزا مقدم ماما گاه سالا مطلب چند امام بارگاه بود تقریبا در نظر شما اگر دیاد شما باشه شما کردستان ما رفتین مو که یک ناصر آباد بود دیگه نبود از دو بعد مومن آباد جور شد عراقی جور شد دیگهش از دو بعد جور شد اول یک من ناصر آباد بود سمام کده کنه من ناصر آباد است دیگه سمام کده کنه من ناصر آباد است دیگه او ترخوشیو سید آباد نشاریه امام باره کلانه اون نه در مریاباد کنه امام باره ناصر آباد است خو ماشاءالله ماشاءالله تقریبا یک اندازه زده میدونین ماما جلوس از گذشته چند سال بروم شه یک اندازن یار اندازن چی این جلوس کسا درباره پورا کویتا مگه درباره مریاباد و سید آباد این جلوس خواهی او زمان امام باره کلان بودک این در پاکستان جورش نشته امی امام باره کلان بودک این جلوس بودک جلسه بودک دیگه بود یعنی چیزا بودک از پاکستان جور شد و پیش بودکی خو ماشاءالله تقریبا بسیار کنه مطلب نه بسیار کنه مطلب نه مریابات اون امام باره کلان امام باره نشاری یعنی نرم خو داخل گو پیغام دادین ماما داخل گو پیغام چیز مگم یعنی جوانار مگم نه جوانار پیغام امیر مگم که بایی مومن باشی متقی باشی پرهیزگار باشی اصابکم تقوای الهی داشته باشی اینا برادرار مگم امزی چیزا کسا امزی گناها دور کنه مسئله بلی از این نیه که تو یعنی جلوس کسا یک قسم در خلاف ظلم تو آواز بارنی فهمیدی؟ دیگه چیزا کسا مسئله این نیه که تو نماز بخوان نماز خوشیم رم میخوان یزید هم میخوان قاضی شورای هم میخوان برادر جان مسئله ایه که تو مومن باشی متقی باشی پرهیزگار باشی اصابکم تقوای الهی داشته باشی از گناه دور باشی بس اینالی که تو جلوس موری یک قسم ظالم را باید موگی حضرت علی علیه السلام ده حق بود اونو دیگه ناحق بودک بس یعنی میره جلوس که تو برنی یک قسم احتجاج است احتجاج کار بونی نه یک قسم تو در خلاف عبدالرحمن ابن ملجم احتجاج مونی تو خو بسیار زیاد تشکر خدا شما نگاه کنه شما سرمایه این برای قوم درای نیک هدایت کنه خدا و از امام پنجتن پاک شما از گناهات دور کنه مؤمن باشین متقی باشین خدا پیشم دیگه تشکر ماما خدا دوستای گل مای تایم شما میلاومنم کدی صدر هیئت منبرگاه ناصر آباد هزاره جناب سردار شوکت که اینا چی تاثیرات داره و ترتیب دسته چیه و این سال موشنده که جای کاردی دسته ناصر آباد هم چینج شده سردار سلام علیکم و علیکم السلام خوبین بخیر جان چجور هستی خوبه ٹھیک ٹھاک خیر ده شکر دعای شما سردار باره تیاری چی در کجا رسیده و ترتیب چی است ان شاء الله امسال بخیر
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह तैयारियां के अस्ता बराबर अस्ता दोस्ता के सोनो माशाल्लाह कार शुरू अस्ता दिगा चीज़ा को बराबर अस्ता शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह मजमा हमजी आज़ादारा दोस्ता गुजारिश मुरुम कि इंशाल्लाह जुलूस के अस्ता बखैर फिक्स 9:30 बजा इंशाल्लाह रवाना मुशा वो दुई में दिगा एक अहम इतला के अस्ता बराई आज़ादारा मातमदारा बिलखुसूस बराई जवाना नासिराबाद ये मैसेज अस्ता कि अजीम साल इंशाल्लाह खारदी की अस्ता पेशी इमाम बारगाह कलान मिजनी बाज़ वजूहात बुदक बराई दिस्ता चीज़ा बुदक काबिना व दोस्तायर फैसला कदा बुदक कि इंशाल्लाह अजीम साल बाद की अस्ता खारदी इंशाल्लाह पेशी मुबारक कलान मिजनी तरतीब ची हिसाब است सरदार तरतीब की अस्ता ई तरतीब की शे कॉन्फ्रेंस बराइज मो रही कदा अमू तरतीबी रोज़ आशुरा वाला अस्ता आरकस की दारी साहब बुदक वजीम शाह द तरतीब जुना के अस्ता मने सीरियल के अस्ता मो बिले 12 मस्ते बस बाज बिस्यार दिस्ता के अस्ता इमशाव बुर नमुशा अजू खातिर के अस्ता मो शायद बिले शशुम भाई आफ्तुम भाई या मे भी पंजुम भाई خو सरदार मतलब द माजी क्यों खारा شده باشه मतलब लाइक टाइम लेट شده باشه شمو मतलब मो इंशाल्लाह कोशिश मो एमी अस्ता कि मो वक्त रा पाबंदी शिकनी द टाइम खो बोरी बाई इंशाल्लाह खुदा मुतर चीज़ें दिगा द बाबा दी टाइम के अस्ता मो इंशाल्लाह अतुल इम्कान कोशिश मोनी कि गो मसला या मसला चीज़ा न शुरू خو इंशाल्लाह सरदार दाखिल ची पैगाम दरे बरे जवाना पैगान मैंने भी मुगो तमाम अज़ादारा दोस्ता गुजारिश अस्ता कि शबी शहादत मौलाए कायनात अमीर अलमोमिनीन व अमीर अलमुत्तकीन हज़रत अली अलैहिस्सलाम अस्ता अस तमाम जवाना मातमदारा मोमिनीन गुजारिश अस्ता कि भरपूर तादाद ज़्यादा शिरकत करें तशक्कुर व सलाम हम तैयारी चेक करने की तैयारी दोस्ताई गुल माई मादूम पेश मंबरगाई सैदाबाद करबलाई तजमुल करबलाई सलाम अलैकुम वालेकुम सलाम करबलाई बिलार जोरी बखैर सलामत शुक्र शुमा खुइन बखैर जोर बाशी करबलाई तैयारी तो गुजारस्ता भाईजान कर तैयारियां की अस्ता इंशाल्लाह उनको चुम किमिंग करनी नमुतर जवाना की अस्ता सुब लगिया अस्ता माशाल्लाह तैयारी पूरा अस्ता बाजाल खालिया मो फाइनली स्पीकरा चेक मुशा दराव और तमाम की अस्ता माशाल्लाह दमीचन शावा ज़्यादा मेहनत कदन ज़्यादा आज़ादारी से तमाम आज़ादारी तमाम मोमिन इंशाल्लाह कबूल बाशा इससे हुसैनी सईदाबाद अमित तमाम जुलूसा बुर मुशा और अज हुसैनी सईदाबाद की अस्ता साथ ही 9 बजा बदर मुशा बस अमित की तमाम शायद खबर बशा कि इन साल जुलूसी इससे हुसैनी सईदाबाद आखिर अस्ता और मो की अस्ता तमाम आखिरी मने जुलूस बस दिगा की अस्ता मैं खाइम मरदूम रा अमी एक मैसेज अरबी दूम कि कोशिश करें कि दजी जलूसा द आज़ादारिया द खुलूसी दिल और बसियार द ज़्यादा तादाद शिरकत करें चर की ई की अस्ता खिलाफी दुश्मन खिलाफी मुनाफिका की खिलाफी मौलाली और खिलाफी आइमाए ताहिरीन अलैहिस्सलाम अज़मोस्ता खिलाफ ज़िना के सैना बरीरू ज़िनायक चपलाग कोशिश करें कि दजी जुलूस दजी आज़ादारिया बसियार ज़्यादा तादाद ज़्यादा शिरकत करें ज़्यादा तशक्कुर जोर बाशी दोस्ताई गुल मुतकशमो उशमनिन करबलाई मेडियासन माशाल्लाह कि बसियार एक्टिव बचा सा बसियार मतलब जवान तबीयत माशाल्लाह खुदा इनार दही ज़मान को निगाह करना करबलाई तैयारी मयारी चीज़ अस्सलाम वालेकुम इधर भाई खूबी बखैर रोज़ा नमाज व इबादत अबुल बस शहादत मौलाए कायनात हज़रत अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम इंशाउ जुलूस रफ़ी इमाम बारगाह एलान मोरा दिया अव्वल दिस्ता मातमी दिस्ता हज़ारा नकारिया व आखिरी दिस्ता हुसैनी सैयदाबाद दिया दिस्ते मो सात 10 बजे बुरमुशा व अव्वल दिस्ता सात 9 बजे बुरमुशा इंशाअल्लाह करबलाई अजीचन वजह ज़्यादा रही मतलब मा दिया माशाल्लाह नामी खुदा का राख बुम सात 9 बजे सुबह अवर रेडी रवास अदम मने रेडी सामना रवास अदा मने गाड़ी से तुम दिया ताकि बच्चा बेदार तकरीबन 2-2 बजे बच्चा मा 9 बजे सुबह मिलेंगे खो माशाल्लाह बस करबलाई ची पैगाम अमी हम अली वालों का अंदाज़ मोहब्बत और है हम अली वालों का अंदाज़ मोहब्बत और है तुम यकीन मानो न मानो ये इबादत और है तुमको शायद मिले जन्नत मेरे वाइस
जो हमारे वास्ते ई है वो जन्नत और है माशाल्लाह पैगाम माशाल्लाह माशाल्लाह بسیار زیاد تشکر انشالله کی جلوس د خیر خیریتی انشالله دعا منی این د سراسر جهان امشاو یا امروز جلوس برآمد میشه بخیر بوره بخیر باید انشالله والسلام علیکم و رحمت الله. دوستای گل موی تایم رही در طرف مبارکان هزاران اشاری की लीडिंग दिसता है सही शाव خوب دیگه دوستای گلم دیم در امام بارگاه حسینی هزاران اشاری و قد از مو صدر هیئت حسینی هزاران اشاری موجود است افضل آقا دیگه از اینا از باریم شونه جلوس پرسان منی که تیاری از ناده گجار است و خیالات چی تاثیرات است. السلام علیکم آقا جان. علیکم السلام. خوبید بخیر سلمان جوری بخیر شکر. دیگه افضل آقا چند بجه تیاری شروع است دیگه چی پوزیشن است برای بچه چی کار به کجا از ما طرح است که تیاری مسلسل همه وقت است نه یک شبو اگر برای جلوس پرسانین خو بچه از ماشاءالله از 12 بجه درو کار کرده رهیه نه شوای اعمال نمیت بچه کار کرده और चरखी मरकजी में बारगाह आस्ता अस तमाम ज़्यादा नमीन जी ही माए मरदम और मनी मुख्तलिफ यूट्यूब चैनल आशमो सेल कदा बशिंदिगा जना माए मर्दा माए न वजीम शो अस खातिर जुलूस दरो जवाना जहमत कदा रहीन एक दनेशना अलम जोरना एक बैनर जोरना एक दनेशना दरो पैना फ्लेक्स वगैरह बराबर ना अमी तो शमल दी दोस्ता माए दरो वज़मो मालूमात मिग्रीन ची पोजीशन है चिकार मनिन इंशाल्लाह दिस्ता जिन जिनो बजबुरनी और कोशिश मनिन इंशाल्लाह که در وقت به هر جایی که مور گفته دمزو وقت برسی که پس پشت از مو که دیگه دی سامایونا اصلا از خاطر از مو ذره برابر اذیت نشنه چرا مو میخوای که مو زاداری کنی مو مردم ازاری نکنی ان شاء الله. بالکل دیگه افضل آقا ما دمزی گذشته سالها که ریزه میز دیسیپلینا شده از مختلف هیئتا در بابت از او چه خیالات دارین و اگر از طرف خود هیئت حسینی هزاران اشاری گو کوتاهی مشنه و شما برای آینده سال مطلب چی چیزا دارین خیالات اصل می تره که ما یگا بشمر صحیح وضاحت نفهمیدم که مطلب منی امام بارگاه مش ندارم یا نه دبرو منی روٹ کی مش منی روٹ کټه مسئله اینیه که هر ازادار از گاترگاه کی جدی پشتی از تمام از ما کی جمنده نه ماتم کده نه آزاداری کده و زمانی مستنه بود وجیش چی بود نه که دیستا بدر مشدک بلی جواب ماتم مشدک و زبد یا الله گفته پیش مرفت یک انتر ماتم مشد عالی کټه مسئله این علینیه که منی مختلف اقوام منی زندگی منا آزرا مسته منی قنداری برادرای مو مسته نمیت پنجابی مسته هندوستانی مسته مختلف مردم مختلف انداز ماتمونه مردمی آزرا ماتمونه پیش مره ماتمونه پیش مره دیگه اقوام از ممنش یک چندن است که اونا کلچر پنجاب گرفتن اونا چیکارن یک جای تو روک مشتن ماتم نه پس نه دیسته استاده اینا اچانک یا الله گفته پیش مره از این تقریبا خانه یگو بیخی دور مورن صحیح بازی پس نه مردمی آزرا که سمنه ازنایی انداز نیه اونا ایران علی گیبر چطور کار کنی یک پرابلم ایه دیگه پرابلم این است که علی یک مخصوص جگه آزاداری شروع شد اول از پیش منبرگاه ماتم میشد تا همون جایی که ختم بود صحیح ختم میشد علی ترنیه علی از این مردم مر پیش تاور ماتم نه یعنی پورا را دبل نن از بعد پیش تاور بس بیشی کی دستا پیش پورا علی بل ازی ترسته که مردم از مو گروگان پیش بچای ریزه مو چکار کدی کونه که مردم از مو بزرگای از مو چلنه کی داشت مو ریلا کدی علم مجبور شد یک بچار کارش گوشنی صحیح آن یک چیز خوبه لیکن کټه مسئله میال پیش تاور هیچ ماتم شنم چرا از پورا لمدار روड اگر ماتم شته سیسته بوره مشتنه امیت شوا کی مو موری چیزا ماتم مونی طرف سری خاک موری از گاترگاه مو اینج ماتم مو کدی آل چکار مرکزیت جور شده د کجا د پیش مایلوت راست اینی ماتم مشنه آل چرا روز یا شراز گاز اینج ماتم کدال نچاری از گاترگاه چلنج می که اینج هی ماتم کدم ور لاینم زین جور مشمو ډبل نه منی بالکل ٹھیک ہے بس تا مجھے ایک ماتم کدی مجھے ماتم کنی مطلب میزان چوک مو چرې خس کلو ماتم کنی ماتم کین تمام شو ماتم کین پس نه دستارم واری بدین کنا ماتم کنه ای تر چرا شونه کی مو مردم ازاری کنی ما اینج روک شونم پس نه دستا اونج ساده شونه چرا آخر دستا شوهی ما دیگه بالکل و داخلی چی پیغام میدن برای آزادارا برای خدمتگارا برای ماتمدارا نوخانه ما خصوصا پیغام اونها میدم ما نوخانه و ماتمیار پیغام نمیدم چرا که اونا ماشاءالله از خود خبراین هر چیز مفهم پیغام ما اونها میدم که یک آزادار یک رضاکار مهنت نه زحمت نه خصوصا او منافقا او فضول مردم که کامنت فضول نه او فضول مردم که آدم خوب کار نه
بجای که تشویق کنه دیلزاری از مونه و کار از میگیره اینقدر پیش مردم عجیب و غریب بیان مونه که او آدم دل شکن شده دیگه او کار نمونه. ما پیغام امو آدما رو میدم که آزاداری مونه و کار مونه اصلا دغه از فضول مردم ترد کلاس مردم و انتهایی پست مردم اصلا نشین که اونا کار خوب شما مونین و اونا منیز نقص برنا اونا ذلیلن اونا ذلیل مونن ان شاء الله. تشکری زیاد خوش باش. از طرف شی کانفرنس ابو نو اپدیت سالای گذشته نبوده و این سال از طرف شی کانفرنس ابو نو اپدیت آماده برای شی کانفرنس مور یک چیز گفته که مطلب تمام دوستای مو خبر شناسه لیکن مو آزاداری مونی مو مردم آزاری نمونی ٹھیک اما مردم که دسته پیش موره اونا سایل اشکر است اونا باید باشه لیکن منیز اصلا مو نیلی آدما را که گوی تر غلط چیزی بگه که دوستای از مو و دیگه اقوام که زندگی من دی جاگا دل ازاری از ناشنا ٹھیک متبرا منی صحیح مر مجتهدین مو یاد داده که مو کدام انداز کتنی صحیح لیکن مو اصلا یگور دل ازاریش باید نکنی هرچ پیغام داره مسیج داره دا آینده نسل گفتنی و مردم دلیل دادنی کسره دوزه دا تشناب کده ای خوب نی. تشکر زیاد خوش باش. تشکر زیاد خوش باش. دوستای گل ماده پیش بارگاه حسینی ممناباد ماشاءالله وشمونه جوانایشی درو برای شاو برای ازادارا برای ماتمدارا او بندوبست که داره دوستای گل موی مستقل شاعر اهل بیت کربلایی ساجد کربلایی سلام علیکم. سلام علیکم. خوبین جان خوب شکر شما بخیرین ٹھیک ٹھاک هستین شکر ماشاءالله خدا قبول کنه انشالله. کربلایی خوش باشین. تشکر. کربلایی تیاری گزارست بخیر. تیاری بخیر دیگه برای جلوسه. خو گاڑی ماری تیار شد. آن درو جوانا دیگه از چمای 3 بجه لگی آیا گاڑی ماډر جوړ کړه یا بال بچا دیگه علمار جوړ نه زنال تیاری شوی بخیر چر گام اور دستانه خو بخیر انشالله 9 بجه بخیر باید برشونی تا بوری اونجی بس از سنت برادران مو اونا بس تراویح ختم شد بخیر بس دستارایی موشه دیگه تا بوری هرچی که زود موش نبوری بایی نه خو بخیر آن واپسی بس نان مان تمامی سیری میری بری ازادارانه هر دستا کوشش مونی کی چندم دسته بخیر اول که سنچاریه از مو چهارم پنجم دیگه مایا تا هفتم هشتم شاید ناصر آباده آخری که است بخیر سید آباده پس امی تر کوشش نکی دستا گیب نیلا که هرچی بری آخر نه دستا که است زود امام باریخ برسانه خوب بخیر انشالله. کربلایی چی پیغام دارین و مطلب از طرف شی کانفرنس گو تر نو اپدیت هم ده برای شما که مطلب گذشته سالانه بوده و این سال از تمام بهتر کار شمی بود که چیزا زیادتر هم گفت که 40 سال شده 50 سال شده این روت را شاوی چیزا دیت را که چینج کردن نه از خاطر چیزا کی است از خاطر عمل خوب گه بد کار نیه منی قرآن یا منی کتاب خو لیکایی نیه پروردگار خنا گفت که شما دیت را چینج نکن او شاوی عمل و شاوی عبادت است مطلب از طرف شه کانفرنس بهترین اقدام نمی بود نه که زیادتر او اعتراض و کاری مردم دیگه نه که خوب اقدام است شاوی عمل مردم بور عمل کنه شاوی ازاداری که است ازاداری کنه نماز قرآن هر چیز در جای خو نه خوب معلوم مشنامی تر تمام بله نو نسل که است گناه آینده که در مایا بله زنا بسیار خوب مشنا کربلایی داخل شی پیغام دارین یار پیغام نمیه دیگه که فدای شنم او ترشاو است که اکثر کی است جوانا باید منیخ کی است دیستا خاص کر کی است چی انجی باشه چی بروری باشه مو دوستار گفته همو تر که ماشاءالله اونا یک ثبوتی آزادار شد بودن خور کی است اونا دادن د یک شاو تمام شد بل یک پلتفرم آمدن نه چون یک کار د یک دفعه نموشه آمدن دیست یک دیگه مضبوط گرفته د یک شاو است تمام شد بر شد نه اختلاف کردن نه چیزا کردن نه گوگیب بودن بسیار خوب رفتن همو تر مو گزارش مونه که تمام آزاداری خور کنه آزادارا تمام کی است قد یک دیگه کامبینیشن داشته باشه گیب خور کور کنن آزاداری کنن بورن باین ان شاء الله کی است بس نمی پیغام که بخیر جلوس بخیر و خیریت ان شاء الله تیر شونه و بخیر
در امام بارگاه خبیر تشکر سلامت. خب دیگه دوستای گل حال خود از ما موجود آتی فیضان استاد مختار دیگه زینا پرسانی بابت امشونه جلوس که تیاری از نده کجا رسیده و اینا چی پیغام داره برای عزادارا. السلام علیکم. استاد بخیر. بخیر اینجا چمجوره خیرتیه شکر الحمدلله. دیگه استاد چند بجه تیاری لگیا یار جوانا تقریبا ساعتای 3:30 بجه ماده بودم طوال لگیا کم بیش کاراش ده کم شمنده دیگه تا ملازنار بخیر ان شاء الله افطاری پیش البته مش ان شاء الله. خوب دیگه استاد گذشته چند سال است که مطلب نمی جلوس ایام شهادت مولا علیه السلام بدر مشنه و بالخصوص خودون شمور چند سال مشنه من امضی امام بارگاه که ما خود انجام میدیم خدمت از مر تقریبا 13 سال مشنه مطلب مو نواخانی من درو منجی البته جلوس را تقریبا ما یک حد تاک خود ما خبر دارم از 20 سال زیاده از 20 سال زیاده است کم نیه شرک عمر از خود از مو که تموز عمر حساب عمر از خود از مو لحاظا آن اینوی چیز است دیگه استاد چی پیغام داری برای جوانا برای عزادارا؟ پیغام یعنی میگه که جوانا هر کس که شرکت منه د خلوص د اخلاص کدام بغیر چیزا مفاد یا دیگه اور دوی دیگه که ما بین جلوس اگر ما د نظم ضبط اور دیگه انجمنا خاص کر از جوانا امی چیز را ما ریکوست منی که می جوانا رزگو اگر غازی مزنه خاص کر امی چیز را یا بروری موش کدی یک دنه جوان از مو برادر بد د سر خو زده دوغار کرد لہذا ول مادرال پدرال امسال نمشنه برای آینده کوشش کنه که مولاتای خور کم زره چیزا کنه می چیز را اگر میتنه امیر رو کنه امی چیز را کوشش کنه مولاتای خو بو امیر رو کنه. تشکر جور باشه باشه ما خوب دیگه دوستای نال از اینجا موری طرف دیگه امام بارگاه دیگه شما می‌گردین تیاری‌ها بسیار د زور و شور جاری است خدا من توفیقات از نه اضافه کنه ان شاء الله خدا د جوانیای زنا برکت بده ان شاء الله. دوستای گل آماده پیش من بارگاه امام رضا کدی نواخان امام رضا که مطلب تعریف محتاج نداره اصغر بای چه الاول. السلام علیکم خوبین بخیرین جانشون جورسته شکر شما خوبین بخیرین شکر دعای شما شکر اصغر بای تیاری‌ها کجا رسیده؟ تیاری‌ها دیگه تقریبا کمپلیت شده دیگه بازیال خالی مو مطلب چک کنی بازی فاینال دیگه سیستم غیر زدی دیگه خو ماشاءالله اصغر بای چند بجه تیاری کرد؟ تقریبا از 3:30 بجه لگیا است دیگه دوستای ما خود ما دیگه دوستای اینجا 3:30 بجه لگیا دیگه خو ماشاءالله خدا توفیقاتشون زیاد کنه ان شاء الله. اصغر بای چندومه دسته چند همو دیگه روز عاشورا دیگه اگر اگو دیسته دیگه نماد بس زمزم مطابق بس مو پیش موری دیگه خو این ماشاءالله درو ولکل که شاید بارش مبارک اگر غلط نباشم کم درو تیاری برای بارش هم گرفتین بخیر تاریخ گرفتین خو تیاری مطلب پورا الکتریک دیگه خواسته بس تیاری مکمل دیگه ان شاء الله. اصغر بای چی پیغام داره؟ پیغام میه دیگه هر چی میتونین دیگه ان شاء الله زیاد شرکت کنین ان شاء الله دیگه فدای شنو شهادت مولا علی علیه السلام است دیگه شما گزارش شد که زیاد شرکت کنین. تشکر اصغر بای داخل چی پیغام داره؟ یک پیغام میه است دیگه تمام شما منا که گفتش دیگه د سرخ کاردیم از اونها ریکوست است که شما د سرخ کاردین ازین سه اور دیگه میه است زیاد شرکت کنین د جلوس امام فدای شنو شهادت مولا علی علیه السلام است دیگه از تمام شما گزارش میشه که زیاد شرکت کنین. تشکر باشه.